آقای فربود، آقای ارمیا، آقای روحام کریمی، لطفاً وارد کلاس بشین. پشت سیستما بشینین. ممنون. دستاتون چون پایینه. آقای ارمیا تقی‌پور، فربود و روحام کریمی. آقای فربود، فقط شما دستتون پسرم پایینه. خب عزیزای دلم، دستاتونو بندازین. همه دستاشونو بندازن لطفا. عزیزای دلم، پس ما امروز جشن چی داشتیم؟ جشن آ. بچه ها، ما دیگه داریم باسواد میشیم. ما اولین نشانه رو یاد گرفتیم. خب پسر خوشگلم، حالا میخوایم ببینیم که این نشانه رو چجوری باید بنویسیم. به این فیلمی که میذارم خوب خوب دقت کنین. بعد اینجا منم باز آموزش میدم و بعد میخوام خیلی تمیز وارد کتاب نگارش بشیم. و من طرز صحیح نوشتنشو و طرز صحیح مداد دست گرفتن رو ببینم. متشکرم. خب خوب همه دقت کنیم پسر قشنگم. خب پسر قشنگم، ما وارد نشانه ها شدیم. اولین نشانه ای که یاد گرفتیم چیه؟ نشانه آ. خب بچه ها، اولین ردیف رو ببینید. اسمش چیه؟ آ اول. اسمش چیه؟ آ اول. صداش آ. خب چجوری بنویسیمش؟ اول باید خط راستشو بچه ها جونم بکشیم. میگیم از اون بالا میکشم پایین، پامو میذارم رو زمین، نخم به چپ، نخم به راست، یه خط راست راست راست. بعد کلاشو میکشیم بچه ها، نگاه کنیم به این صورت، مثل که آقای فلش کشیده شده، انگار اینجا سور میخوره میاد پایین. خب آماده بنویسیم؟ خب دقت کنیم بچه ها. میگم از اون بالا میکشم پایین، پامو میذارم رو زمین، نخم به چپ، نخم به راست، یه خط راست راست راست. و نوک مدادمو میارم بالاتر، از اینجا سر میخورم میام کجا؟ پایین. نگاه کنیم پسرای گلم، یه خط راست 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 میکشم، از خط زمین پایین نمیام، بعد از اینجا سر میخورم میام پایین. درست شد؟ ببینیم به این صورت، به این صورت. درست شد؟ خیلی خوب پسر قشنگم. بچه ها ردیف دوم چی میبینیم؟ آ غیر اول. آ غیر اول. بچه ها میایم زیر قشنگ ردیف بالایی نگاه کنیم. باز از بالا آقای فلش به ما گفته که بکشید به این صورت، از خط زمینه هم پایین نمیایم. درست شد؟ خیلی بچه ها خط سوم ببینین. ای چقدر شبیه آ هستش، ولی گفته از پایین بکشید بیایید بالا. الان میگید خانم بنایی، مگه نگفتیم آ رو باید از بالا بکشم بیام پایین؟ خب پسرای گلم، این برای نشانه های آی هستش که میچسبه به چی؟ به حرف قبلیش، یعنی دستش رو میده به حرف قبلیش که باید از پایین بکشیم. حالا کم کم اینا رو خوب خوب یاد میگیریم. خب درست شد پسرای گلم؟ خب حالا که اینا دیدین برید چیکار کنید؟
این تکالیف رو انجام بدین. مطمئنم که خیلی خوب یاد گرفتین عزیزای دلم. خب آرش جان، سوالی داری پسرم؟ بله جانم. دیگه کنون صفحه آه. کدوم صفحه آه؟ خب فعلا شما الان آموزش رو ببین پسرم، نحوه نوشتن رو. خب نگران نباش، اون موقع من میگم کدوم صفحه است که شما اونو انجامش بدیم. باشه؟ باشه؟ باشه. مرسی عزیزم. خب پسرای گلم ببینین اینجا رو. خب نشانه اول آ اول. آقای فلش گفته چی؟ از بالا بیا پایین. نگاه بچه، یه فاصله میدم، تو هم نمی نویسم. خیلی به اینا دقت کنید. ببینید میام اول پایین. خب پسرای گلم، دستم لرزید. ببینیم بچه ها جونه، میام پایین. خب بچه ها میخوام اینو بکشم. بچه ها نبینم کسی اینجوری بکشه. ببینید بیاد پایین اینجا، تیز بیاد اینجا. این غلطه، تیز نباید باشه. بچه ها ما یاد گرفتیم که گوشه هامون چی باشه؟ گرد باشه. ببینید اینجوری میام به این صورت، یعنی اینجام چیه؟ ببین وقتی که میام گرده، میام سمت چی؟ به این ور و بعد گرد میام پایین. نگاه کنیم بچه ها، از بالا میام پایین به این صورت. دیدین؟ خب بچه ها بعدی رو نگاه کنین، بعدی رو ببینین. خب نگاه کنین این آ چیه؟ آ غیر اول، آ غیر اول. میگه از بالا بیا پایین، زیر همین بچه ها جونم میه. دیدین؟ خب بعدیش چیه؟ بچه ها اینم آ غیر اوله، ولی گفتیم چون دستش رو میگیره به حرف قبلی، به نشانه قبلی، باید از پایین بنویسیم. حالا جلوتر که برین چی میشه؟ یاد میگیرین که به چه صورت عزیزایم. خب الان همه مداد نوشتنیشون رو کنار دستشون باشه. مداد نوشتنیتون کنار دستتون باشه لطفا. کتاب نگارش هم کنار دستتون باشه. خب نگارش صفحه 25، یعنی لوحه ها که تموم میشه، بخش دوم کتاب آموزش نشانه هاست. آموزش نشانه ها. الان هر کسی پیدا کرده دستشو بالا کنه. صفحه 25 کتابه. آرش جان پیدا کردی پسرم؟ من بردم بالا دیگه. آه خیلی خب، خواستم مطمئن شم عزیزم. خب آقای صدرا عهدی شما هم پیدا کردی پسرم؟ صدرا عهدی، آه خب پیدا کرده. رایان جان پیدا کردی؟ روحام عراقی پیدا کردیم پسرای گلم؟ خب رایانم پیدا کرد. روحام عراقی صفحه 25 کتابه، درس 1. خیلی خب لطفاً دستا همه پایین. فقط الان ردیف اول رو میخواییم انجام بدیم عزیزای دلم. ردیف اول و اول انجام میدیم تا بعدش. خیلی خوب. من دوربین به پسرای گلم میدم. خواهشن پسرای عزیزم نکاتی که من میگم رعایت کنید تو مداد دست گرفتن و بهش خیلی دقت کنید. چون اگه مداد رو بعد دستتون بگیرین، کم کم دستتون خسته میشه. درد میگیره دستتون. خیلی خوب. رام عراقی سوالی داری پسرم؟ دستت بالاه؟ بله. منم عزیزم. چیزه
ما این رو این چیزش شبیه آه این چیزش چاپش درست نیست. نه بگو کجا. ببخشید خانم بنا یه دور دیگه. من دوربین دادم. من دوربین دادم بهت. فقط بی زحمت بگین کدوم کتابه. یه دور دیگه معذرت میخوام عزیزم. کتاب نگارش صفحه 25 مهارت های نوشتن. کتاب فارسی مهارت های نوشتن صفحه 25 بالای صفحه درس 1 پیدا شد. مرسی عزیزم. خب آقای رایان سوالی داری؟ چون شما گفتیم که درستتون رو بگیریم بالا برای که رسول کتاب پیدا کردی؟ چی؟ اون شعره رو وقت شد دخونم برای نه میگم بهت بسرم. ببین الان موقع چیه؟ من الان نشانه رو بهتون آموزش دادم که بنویسین. الان فقط زمان این کاره. باشه رایان جان؟ مرسی. خب ابوالفضل کارم داری؟ بچه ها لطفاً دستا همه پایین پس. مرسی. خب عزیزای دلم شروع کنی به نوشتن با مداد نوشتنی. فاصله بین نشانه ها را حتما رعایت کنید. خیلی بزرگ خیلی کوچیک ننویسین. لطفاً یه پسر قشنگ من یه نشانه را کوچولو ننویسی یه نشانه را اینقدر بنویسی. خب قشنگ سعی کنین همشون یه اندازه برن جلو. من الان دوربین میدم و میبینم که به چه صورت دارید مینویسید و اینکه اصلا هم عجله نکنید. مرسی. خب آقای اسقرنیا امیر حسین جان ببینم خانم جانم کلم دوربین پایین کار نمیاد نه؟ نه خیلی من خواهم چون مداد رو ببینم تو دسته. خب حواست به نوشتنت بشه پسرم. بعد یه ذره میاییم برتر دوربین اصلا من دست رو نمیبینم. عالیه. بذار پایین تر. خیلی خب بنویس پسرم. نوک مداد یکم به طرف بالا امیر حسین. پسرم سرت یکم بالاتر. نوک مداد به طرف بالا. امیر حسین دست منو ببین. تو الان اینجوری کردی. نگاه کن. این مچ چرخیده اینجوری. این بعد اینجوری باشه. نوکت به طرف بالای دفتره. آفرین. خب کجا رو باید بنویسی؟ خیلی راحت. نمیخوام سخت بگیری دست پسرم. آفرین. خب آقای مستدام. خانم من صفحه 25 ندارم. این صفحه با همون درسته. این صفحه نه عزیزم. این کتاب نه. این کتاب خانداریته. کتاب نگارش که لوحه هاتو می نوشتی خونه درختی داره روش. خب آقای امیر حسین احمدی رو ببینم. پایین. خوبه خوبه بنویس پسرم. خوبه آفرین امیر حسین. خیلی مداد تو قشنگ میگیری دستت. کیف میکنم میبینم پسرم. نوک مداد به سمت بالا. مداد و خوشگل گرفتی تو دستت. عالی. خودم اصلا برات میخوام یه دست خوشگل بزنم که انقدر مداد خوب گرفتی دستت عزیز دلم. خب بنویس عشقم. آفرین.
بنویس عزیزم، شما راحت باش، بنویس من میبینم. امیر حسین یک بار فقط آرو از بالا بنویس بیاد پایین. خب دوباره همون از پایین ننویسی بری بالا، فقط یک بار بنویس بیا پایین. بنویس الان دوباره. چشم. آفرین. آفرین. حالا کلاشو بذار. مرسی پسرم، عالی بودی. خب آقای مرادی رو ببینم. من یه سوال داشتم جانم عزیزم. همه صفحه ها با یه دونه صفحه دارن و یه دونه صفحه مونده که یاد بگیم؟ نه عزیز من، تازه اول راهیم. بنویس عشقم. خب تا مدادتو خیلی خوب گرفتی دستت، فقط چشاتو خیلی میبری نزدیک کتاب عزیزم. آفرین، مرسی تاها، مرسی. هیراد ظهوریان، هیراد جانم هیراد کجایی؟ نیستی؟ خیلی خوب بکنم هیراد به مشکل برخورده. خب آقای آرشا بابا نژاد رو ببینیم. سلام. سلام، خوبی؟ بله خیلی. خیلی وقت ندیدم آرشا. خب بنویس سرم. آفرین، مداد رو خیلی قشنگ گرفتی دستت، سرت بالاتر لطفا. آفرین، اونجوری گردنت درد میگیره، چشات ضعیف میشه. آفرین آفرین، مداد رو خیلی قشنگ گرفتی دستت، ممنون. آقای پارسا، آفرین، مداد رو خیلی خوب گرفتی دستت. آفرین آفرین به پسرایی که روز اول من بهشون گفتم مداد رو چجوری بگیرن دستشون و دیدم و اصلاح کردن. آفرین پارسا، مرسی، عالیه. آقای رایان، رایان جان داری می نویسی پسرم؟ خیلی خوب بنویس عزیز دلم. آفرین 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 که این کلاهو تیز نمیارید بچه، قشنگ لبه این برا این برا گرد میکنید. آفرین پسرم، مرسی رایان. خب آقای مستدام، بله. کتاب پیدا شد؟ آره الان این کتاب پیدا نیست، ببینید. خوبه خوبه، همینه. شروع کن به نوشتن پسرم، شروع کن به نوشتن عزیزم. نمیشه دوربین بیاد رو دستت؟ نه چرا، نه بذاره پایین تر. آها مرسی، عالیه. بنویس پسرم. خب. امیر حسین جان، مچ دستت بسرم نوک مداد به طرف بالا باشه. دفترتو یه ذره کچ کن، یه ذره مایل کن. خب حالا بنویس بنویس. آشکنه
حالا رفتم خط بعدی. خب بچه ها وقتی که خط اول رو تموم کردین، خواستین خط دوم رو بنویسین، دقت کنین که آقای فلش بهتون چی گفته، باشه؟ و این که امیرحسین گوش کن، و این که ردیف دوم دقیقاً زیر ردیف اول مینویسین، باشه؟ و... همه ی اندازه، متشکرم. خب آقای صدر عهدی. سلام خانم، من خیلی وقت انجامش دادم. خب ببینم، نمیبینم. خب صدرا برو خط بعدی. برم خط بعدی؟ آره برو خط دوم، تموم، هر کی تموم کرد بره خط دوم، ولی با آقای فلش دقت کن. چشم. الان مدادو بگی دستت من ببینم. یه ذره بیا این برتر. خب کتابت هم بیار، کتابت هم بیار این برتر من بتونم ببینم. خب به شروع کن بنوشتم. الان داری چی رو می نویسی؟ غیر اول. مرسی که خودت جواب دادی. بنویس. خب هیرا جان، ببینم به شما میتونم واسشم پسرم؟ نفر بعدی رضا، لطفا دوربین روی کارت باشه. آها هیرا نوشت پسرم؟ تموم کردم. تموم کردی، ببینم. خب خط آخره. خوبه. خط آخر رو از پایین نوشتی هیرا؟ خط آخر داره. آره مدلی که میگفت دقیقاً. آها مرسی. خب هیرا حالا اگر وقت داری باید چی کار کنی؟ الان من قسمت عزیزای دلم، قسمت کامل کن و اون عکس‌ها و تصاویری که زیر این نشان نوشتن نشانه هست برای فردا میخوام انجام بدم. اصلا نمیخوام الان کسی دست بزنی چون فردا باید یه سری چیزا بگم بعد. خب هیرا صفحه بزن، صفحه 26 رو هم بالای صفحه رو شروع کن. فقط به فلش ها دقت کن لطفا، باشه؟ مرسی. بچه ها اصلا نمیخوام با عجله وقتی انجام بده ها. اگر که رسیدین تموم شد این صفحه، پایین صفحه کامل کن و تصاویر برای فرداه. همین قسمت نوشتاری رو صفحه رو بزنی، یعنی میشه دو تا صفحه 25 و 26. 27 هم نمیخوام اصلا قسمت بالاشو انجام بدید تا بهتون بگم برای فردا. ولی قسمت 20 صفحه 25 و 26 بالای صفحه، فقط قسمتی که گفته بنویس رو میخوام انجام بدین. به بقیه اصلا کاری نداشته باشین تا فردا. خب آقای آرش، آقای رضا رو گفتم. رضا جان ببینم پسرم، رضا رو ببینم. خب رضا دوربین رو دست پسرم. ممنون. نفر بعدی آقای قابل، دوربین رو دستش باشه لطفا. نه نمیبینم بازم، یه ذره باید به این سمت بگیری. آها خوب خوب بنویس رضا جان، یه ذره بازم پایین تر. آها خیلی عالی. خب رضا نوک مداد کجا گرفته بودی عزیزم؟ نوک نوک نگی، از جای تراچیده شده بالای آن بنویس. آفرین پسرم. خب آقای قابل، نفر بعدی آقای سفری شاهی، دوربین رو کارش باشه. خب یه ذره پایین تر لطفا. آفرین امیرعلی، داری سعیتو میکنی، مدادو داری قشنگ میگیری دستت دیگه پسرم. یه تشویق داری شما که اینقدر تغییر کرد مداد دست گرفتنت. آفرین که داری توجه میکنی. آفرین امیرعلی، این صفحه تموم شد.
میری صفحه بعد فقط قسمت بنویسش رو مینویسی باشه؟ نه. قسمت پایینش رو کار نداریم. به صفحه 27 هم اصلا از بالا تا پایین کاری نداریم. فقط صفحه دارم تاکید میکنم عزیزای دلم. فقط صفحه 25. 26 فقط قسمت بنویس بالا انجام میشه امروز. مرسی. خب. آقای سفری شد. آقای کامیار منصوری نفر بعدی هن. لطفاً تصویر روی کارش باشه. خب. همین رسیم رفتی صفحه بعد درسته؟ آفرین پسرم. امیر حسین شما چرا با انگوش بزرگه گرفتی مداد تو؟ نه شما اینطوری میگیرم. نه دیگه من یادتون دادم پسرم. شست و اشاره مداد و دو طرفش رو میگیره، انگوش بزرگ میره زیر سر مداد. آها الان درست شد پسرم. سعی کن همیشه اینجوری بنویسی باشه؟ با. مرسی عزیزم. تا یادت رفت دوباره خودت یادت بنداز. خب آقای روحام کریمی. ببخشید آقای کامیار رو اول ببینم چون صداشون کرده بودم. آقای کامیار. نفر بعدی آقای روحام کریمی هستن. سلام. سلام عزیزم. من نشون که اسم منم آ داره. من الان معرفیت میکنم پسرم. چون رفت زنگ تفریح گفتم بقیه پسرای گلم زنگ بعد. پایین ماما از پایین به بالا. از پایین. حتی بالا رو نوشته؟ بله. آها خیلی خوب باش. باش نمیخواد نشون بده. خوبه بنویس بسر. خب. مرسی عزیزم. خب آقای روحام کریم. روحام جون میتونم ببینم دوربین؟ گفتم رو دستت باشه عزیزم. نه دوربین روی دسته. خب شما بنویسش کن عزیزم. آفرین که مدادتم سه گوشه است. آفرین آفرین روحام که سعیتو داری میکنی. مرسی روحام. خب آقای فرباد جباری نفر بعدی هم آقای روحام عراقی. دوربین روی دستشون باشه. فرباد جان دوربین رو دستته؟ اینجوری دوربین اشکال نداره. بنویس. ما سبزم میتونیم ببینیم مدادتو چه شکلی دسته. فرباد کجایی؟ خب فرباد. بعد بعدن برام بفرستی. یه فیلم از نوشتن فرباد. یه فیلم خیلی کوتاه از نوشتن فرباد برای من بذارین لطفاً. مرسی. خب آقای روحام عراقی بنویس. بنویس سرم. از بالا به پایین. بنویس. آفرین. گرد. آفرین روحام. خیلی قشنگ نوشتی پسرم. یه دونه دیگه هم بنویس روحام. نه چست رو بهش ماما. بیا یه دونه دیگه بنویس. بعد اون برو. قدش رو بلندتر بگیر. آه تو. بلندتر. نه چست رو بگیر. آفرین. روحام جان یه ذره دستتو بالاتر از مداد بگیر که الان گرفتی لطفا. نه یار جور. آها خوبه الان. خوبه؟ یه ذره اونو که مدادت به سمت بالا باشه عزیزم. خب. آقای شجاعیان. نفر بعدی هم آقای علی بخشی. حواسش باشه که دوربین رو کارش باشه. شجاعیان امیر علی. سلام.
خب ببینم پسرم. اینو تو نوشتی؟ اینو نوشت تموم شد. باش. امیرعلی. امیرعلی. سعی کن پشت میز بشینی پسرم. میگه اینجوری راحت ترم. نه نه نه. من الان قطع میکنم دوربینو پسرم پشت میز میشینه بعد من مشقشو میبینم. خب. آقای آقای علی بخشی. نفر بعدی هم آقای بودم که دیدی آقای آرش. نفر بعدی آقای آرشه. خب بذار ابوالفضل ببینیم. ببینم ابوالفضل. ابوالفضل تصویرت ثابت مونده بسرم. خب انا خوبه. بنویسم. بله مشخصه؟ آره آره. میشه از جلوی دستش بگیری؟ یه چرخ بزنیم ببین دقیقا روبروی ابوالفضل وایسیم میشه؟ نه امکانش نیست. آخر رو بیاریم برسه ماما. خب خوبه. پس فقط یه ذره دوربین رو بیاریم پایین. آها الان خوبه. مشخصه؟ آره آره. خب ابوالفضل شما موچتو ببین پسرم یه ذره کتابتو مایل کن. یه ذره کچ کنم. به کدوم طرف؟ خب، کچ کچ، خب. حالا، نوک مداد به طرف بالا. آهان، ابوالفضل، نوک مداد به طرف بالا. یه ذره هم کتاب بکنم و بیر جلوتر که این دستش راحت تر باشه روی میز. خوب آدم؟ بله، بنویس بسرم. یه ذره باید سعی کنه نوک مداد رو به سمت بالا بگیره. هنوز یه ذره به سمت کنارهای دفترشه. خب محمد ها ببینم محمد ببینم محمد ها آفرین آفرین سلام خوبه؟ نه صدا صدای من دوتایی میشه صدای من دوتایی میشه صدای تو خوبه صدای تو خوبه صدای تو همیشه خوبه. خب آقای آرش. آرش جان دستت بالا میگیری پسرم. آخ آرش اومده بیرون دوباره. دوباره وارد نتونستی بشی. خیلی خوب. آقای کیان. کیان جان. ببینم. نفر بعدی. کیان ببینم بسرم. کیان ببینم بسرم. خب. نوکه مداد بذاری به سمت بالا. دستش دستش یه جوری باشه که نوک مداد به سمت بالا باشه نه به پهلوی کتاب. خب کیان یه دقیقه منو ببین کیان منو ببین ببین نباید این دوتا انگشت اینجوری نگاه کن به چسب اینجا نه نگاه کن شستت یه طرف رو میگیره اشاره یه بعد انگشت انگشت هم علا یه ذره بعد اینو تمرین. خب ارمیا جان ببینم خدا کنه بتونیم از شما ما یه تصویر صدا بگیریم. خب خدا رو شو یه صدای اومد. ارمیا. سلام. سلام عزیزم. کوشی نمیبینم دلان.
من تصویرتو ندارم عزیزم. الان داری؟ نه عزیزم من تصویرتو ندارم پسرم. فقط صداتو دارم. ساعت اول صدات هم نداشتم. من صداتونو کامل دارم با تصویر. تصویرم هم داری؟ پس چرا من ندارم؟ بذار من یه بار دیگه تصویرتو قطع کنم دوباره به تصویر بدم. الان دوباره به تصویر دادم. بزن. من ندارم ارمیا جان تصویرتو. میخوام ببینم که چجوری. البته من سر کلاس دیدم دستت میگیری وقتی من تکلیفامو دارم انجام داری انجام میدی. باشه عزیزم. فقط به من بگو ارمیا حالا که صداتو دارم. به من بگون آی که اول میامد اسمش چی بود؟ آی اول. آی اول. آفرین. اونی که دوم شد اسمش چی بود؟ آی آخر. آی؟ آخر. نه من نگفتم اسمش آی آخره که. تو شعر اومد. دیدی شعرها رو گوش کردی؟ آره. مسابقه رو هم دیدی؟ آره. خب اسمش آ غیر آره. اول بود. درسته بسرم؟ مرسی عزیز. خب رایان جان کارم داری؟ سلام. سلام عزیزم جانم. خواستم بگم که بهم تصویر بدی من تموم کردم. باشه عزیزم یه لحظه صبر کنی تصویر میدم. خب پسرای گلم پس صفحه 25 بالای صفحه اگر انجام شده الان صفحه دومم دم خیلیاتون دارید انجام میدید صفحه دومم بالای کتاب انجام بشه فقط قسمت بنویس. لطفاً اصلا به پایین صفحه کار نداشته باشین. به صفحه 27 هم کار نداشته باشین تا فردا که بگم چیکار میکنیم. خب رایان جان ببینم عزیزم. رایان شعرت هم برای ما بخون. سلام. شعرم هم بخونم شعر. اول نشون بده کتابتو به من. کتاب. بفهمم. تا من نمیتونم ببینم چجوری مینویسی باید کتابتو ببینم. کوش. خوبه. مرسی عزیزم. شعرم هم بخونم. شعرتونو بخونی در رابطه با چیه شعر شما؟ شعری که دوباره میخوام شماره بعدا میخوام بهمون ده آموزش بدید. بفرمایید. آرام و شادابی بسیار زیبایی پهناور و آبی به به تو دریایی من در خیال خود با قایقی زیبا سوی تو میآیم سوی تو ای دریا. آفرین پسرم. آفرین. مرسی عزیزم. یاد باشه بعدنم بخونی برامون. باشه؟ خیلی خب بچه ها دستا لطفاً پایین یه لحظه. کسی هست که شعر سبز و سبز و سبز و اینجا نخونده باشه یا شعر انار رو نخونده باشه و بخواد برای ما بخونه؟ اگر کسی هست که یاد گرفته سری دستش رو برای من بگیره بالا. خب به به به. خب آقای رامه عراقی عزیزم من باشم یه جانم تو همینجا باشم. ای جانم روحم جونم بخون عزیزم. صد دانه یاقو دسته به دسته با نظم و ترتیب یک جا نشسته هر دانه پس خوش رنگ و زیبا قلب سفیدی در سینه آن یاقوت ها را پیچیده با هم در پوششی نرم پروردگارم در تو سرخ است و زیبا نامش انار است هم تو شوشیدی هم آبدار است. آفرین روحم خیلی قشنگ خونی. مامانش واسش دست بزن. آفرین پسر گلم. آفرین. مرسی روحم جان. خب آقای ارمیا تقیب پور. ارمیا جان تصویرتو یه بار دیگه میدم. اگر بس شدی که تصویری بخون اگر نه صداتو بشنویم. ارمیا جون بخون پسرم.
سلام عزیزم، بخون عزیزم. صد دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب یک جا نشسته، هر دانه ای هست خوش رنگ و رخشان، قلب سفیدی در سینه آن، یاقوت ها را پیچیده با آفرین در پوشش دینم پروردگارم، سرخ است و زیبا نامش انار است، هم ترش و شیرین هم آبدار است. آفرین پسرم، یه دست جیغ و سوت و هورا بزن برای خودت. آفرین، مرسی. خب آقای امیرحسین مستدام، شما هم میخواییم برای ما بخونی؟ امیر حسین بله. خب بخون برام. صد دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب یک جا نشسته، در هر دانه ای هست خوش رنگ و رخشان، قلب سفیدی در سینه آن، یاقوت ها را پیچیده با هم، در پوششی نر نه پروردگارم، سرخ است و زیبا نه سرخ است و زیبا بگو شما عزیزم، سرخ است و زیبا نامش انار است، هم ترش و شیرین هم آبدار است. آفرین پسرم، دست بزن برای خودت. مرسی عزیز دلم. خب آقای صدرا عهدی، صدرا جان سلام، بخون عزیزم. صد دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب یک جا نشسته، هر دانه چی شدی؟ قد شدی صدرا؟ صدرا قد شدی؟ خب آقای کامیار منصوری شما بخون پسرم. سلام بخون کامیار. صد دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب یک جا نشسته، هر دانه ای هست خوش رنگ و رخشان، قلب سپیدی در سینه آن، یاقوت ها را پیچیده با هم، در پوششی نرم پروردگارم، سرخ است و زیبا نامش انار است، هم ترش و شیرین هم آبدار است. آفرین، دست بزن برای خودت. خب کامیار همینجا بیست.